روز بخیر بینندگان عزیز، این سرخط خبرهاست در رادیوی آزادی. امروز 28 فوریه از آن خواهیم گفت که یک واگن یا خوابگاه مهاجران تاجیک در روسیه با تمامی سندهایشان آتش گرفته است. در تاجیکستان ده ها هزار نفر خواستند با تحقیق DNK پدر بیولوژی کودک را معاین کنند. میخائیل میشوستین نخست وزیر روسیه به تاجیکستان می رود و گروهی از مسافران اتوبوس های سمت تاجیکستان و مسکو از شرایط بدی مسافربر شکایت دارند. صبح امروز کاتب دولتی امریکا انتونی بلینکن با سفری رسمی به پایتخت قزاقستان شهر استانا رفت. ابتدا بلینکن با پرزیدنت قزاقستان قاسم جومرت توقیف واخورد. قرار است ساعت‌های نزدیک او در چارچوب 5 جمع 1 با وزیران کارهای خارجی 5 کشور آسیای مرکزی دیدار و گفتگو کند. خبرگزاری ریترز نوشته است که این اولین زیارت بلینکن از قزاقستان در مقام وزیر کارهای خارجی مأموریت پرزیدنت امریکا جو بایدن میباشد. مذاکرات 4 روز پس از اولین سالگرد تجاوز روسیه به خاک اوکراین دایر می شود. شارحان این تجاوز را یک امتحان برای کشورهای آسیای مرکزی نامیدند که از سوی کرمل چون مناطق زیر نفوذ مسکو ارزیابی می شوند. خبرنگاری ریترز می نویسد که رهبران کشورهای آسیای مرکزی با جرأت به فشار روسیه مقاومت کردند. ریترز از نقل شارحان آورده است که در شرایط تحریم ها مسکو می خواهد به واسطه بازارهای آسیای مرکزی مالهای خود را به بازار جهانی صادر کند. در عرفه سفر به قزاقستان بلینکن در شبکه توییتر نوشت که منتظر توسعه عمیق‌تر همکاری ها با کشورهای منطقه است. قرار است روزهای 2 و 3 مارس نخست وزیر روسیه میخائیل میشوستین به تاجیکستان سفر کند. در این باره خبرگزاری دولتی خاور روز 28 فوریه اطلاع داده است. هدف سفر شرکت در کنفرانس 9 همکاری بین منطقوی و بیزنس فوروم تاجیکستان و روسیه گفته شده است. همایش روز 2 مارس در دوشنبه برگزار می شود. به اطلاع مقامات تاجیکستان همزمان ضمن این سفر ملاقات او با مقامات بلندپایه حکومت تاجیکستان در نظر گرفته شده است. روسیه یکی از شریکان استراتژیکی تاجیکستان به شمار می رود. این کشور میزبان صدها هزار مهاجر کوری تاجیک است. در برنامه امروز گزارش داریم از دهه خواجه اعلای اسفره. سالهای اخیر از این دهه ما بیشتر درباره مشکلات و مناقشه‌های مرزی گزارش می‌دادیم، ولی امروز یک خوشخبر داریم. در این دهه به زودی نخستین باغچه بچگانه باز می‌شود. گزارش را در این باره 4 ساعت بعد در اخبار آزادی تقدیم شما می‌کنیم. در شهر پرمی روسیه روز 27 فوریه واگن یا خوابگاه مهاجران تاجیک آتش گرفته است. شاهدان حادثه با ارسال نوار از لحظه سوختار به رادیوی آزادی گفتند ضمن سوختار مهاجران داخل مکان زیستشان نبودند. شناسنامه و دیگر حجت‌های مهاجران کاملا نابود شده است. منصور، یک تن از مهاجران تاجیک، روز 28 فوریه در صحبت با رادیوی آزادی گفت که از دست دادن سندهای کار و هویت برای مهاجران ضربه سخت است و برای برقرار کردن آن ماه‌ها لازم می شود. سبب سوختار هنوز معلوم نیست و مقامات محلی حادثه را تفتیش دارند. برخی از مهاجران تاجیک در واگن‌ها زندگی می کنند که شرایط خوب ندارند. در گذشته نیز آتش گرفتن حادثه سوختار واگن زیست مهاجران ثبت شده بود و مقامات آن را رعایت نکردن قاعده‌های بی‌خطری از سوختار نامیده بودند. گروهی از مهاجران که از تاجیکستان با اتوبوس به سفر روسیه برآمدند میگویند 5 روز باز در راهند و به دلیل نبود یگان شرایط در مسافربر خیلی اذیت کشیدند. این مهاجران که روز 27 فوریه از راه به رادیوی آزادی تماس گرفتند گفتند روز 23 فوریه به راه برآمدند و نمایندگان خدمات مسافربری یا پاساژیرسکی پریوازکی با آنها وعده داده بودند که در نه بیشتر از 2 یا 3 روز به روسیه میرسند. مهاجران در نواری که از داخل اتوبوس ثبت شده است از شرایط خیلی بد و ویرانه بودن اتوبوس شکایت میکنند. آنها میگویند از بالا به سر و روی مسافران آب میچکد و کرسی ها شکستند. و نقل مسافران در این سفری دراز همراه آنها در اتوبوس نفرانی هم هستند که جای نشست ندارند و راست می ایستند. مهاجران میگویند خوراک و پولی را که برای سفری 3 روزه گرفته بودند تمام کردند. نظر شرکت مسافربر دسترس نیست. سفر به روسیه با واسطه اتوبوس از هواپیما دیده چند برابر ارزان تر است. اما در موردهای زیاد مهاجران روز و هفته ها در راه میمانند و اذیت میکشند.
10 هزار نفر در تاجیکستان خواستند با تحقیق دی&ک پدر بیولوژی کودک را معین کنند. سال گذشته زیاده از 38 هزار نفر برای مقرر کردن پدری به اداره‌های ثبت اسناد حالت شهروندی مراجعت کردند. اکثریت یا بیش از 37 هزار نفری که خواستار معین کردن پدری شدند، نیکویی رسمی نداشتند. بنا به آماری رسمی که ماه دکبر در گزارش به یک سازمان بین المللی نشر شده و رادیوی آزادی آن را روز 27 فوریه دید، 726 درخواست مقرر کردن پدری با قراری دادگاه و 105 مورد دیگر از سوی پدران وارد شده است که تا زمان به دنیا آمدن کودک با مادر طفل رسما عائله‌دار نبودند. سبب مراجعت ها برای معلوم کردن پدری طفل گفته نشده است. در تاجیکستان با کودکانی که در نکاح غیر رسمی تولد شدند، تنها پس از معین کردن پدری زادنامه یا شهادتنامه تولد داده می شود. در بسیار حالت زنان دوم و فرزندان آنها این مشکل را دارند. همزمان گفته می شود بیشتر مردها برای معین کردن آنکه فرزند از آنهاست به مقامات مراجعت می کنند. و حالا از قربی اسعار در تاجیکستان میگویم. بانک ملی برای امروز 28 فوریه 1000 روبل را 144 سومانی و 50 درم، یک دلار آمریکایی را 10 سومانی و 91 درم و یک یورو را 11 سومانی و 55 درم مقرر کرده است. قرب پول خارجی در بانک‌های تجارتی میتواند فرق کند. سپاس از همراهی بیننده عزیز و ما شما را 4 ساعت بعد در برنامه اخباری آزادی انتظاریم. تا ملاقات.